آیا گرفتن سرتیفیکیشن از پلتفرم‌هایی مثل لینکدین لرنینگ، کورسرا، ادکس، جاهای این چنینی که با یه هزینه اندکی میشه سرتیفیکیت گرفت و خیلی مرتبط به سوابق تحصیلی دیگه هم نیست، میتونه برای کاریابی شما مفید باشه؟ سلام، من مجید بسطامی هستم، کریر کوچ، و میخوام به این سوال که بسیاری از افراد از من میپرسن که آیا این نوع سرتیفیکیشن ها برای کاریابیشون مفیده، اضافه کردنش تو رزومه یا پروفایل لینکدین فایده خاصی داره یا نه، پاسخ بدم. لطفاً با من همراه باشید. امروزه پلتفرم‌های بسیاری هستن که شما میتونید رو اونها ثبت نام بکنید و دوره‌هایی که دارن استفاده ببرید. بعضی از اونها با یک هزینه اندکی به شما اجازه میدن که سرتیفیکیت دریافت بکنید. من یه تعدادشون رو در ابتدای ویدیو نام بردم، ولی خب تعداد این دوره‌ها فراوونه. مخصوصا با گسترش تحصیلات آنلاین، دوره‌های آموزشی آنلاین توسط حتی افرادی که ممکنه سراغ اون پلتفرم‌ها هم نرن بلکه رو وبسایت خودشون دوره‌هایی داشته باشن، تعداد این نوع سرتیفیکیشن ها خیلی افزایش پیدا کرده. بحث سرتیفیکیشن ها اصلا یه بحث مستقلیه که من در ویدیو جداگانه‌ای به اون خواهم پرداخت، در مورد انواع سرتیفیکیت هایی که هست، اصلا تفاوت سرتیفیکیت و سرتیفیکیشن آیا اینا یکی ان، متفاوتن، و مباحثی از این دست در یه ویدیو مستقل حتما بهش میپردازم. ولی اجازه بدید تو این جلسه فقط در مورد همین موضوع بحث کنیم، برای اینکه به هر حال این امکان هست. مثلا شما از طریق لینکدین لرنینگ که قبلا اسمش linda.com بود، شما بتونید یه دوره‌ای رو چند ساعت وقت بذارید، هومورکایی رو انجام بدید، تکالیفی رو انجام بدید و در پایان هم یه آزمونی بگذرونید و یه سرتیفیکیتی بگیرید. گاهی موقع فقط همین که دوری رو به پایان برسونید شما میتونید سرتیفیکیتی بگیرید و بعد اون رو مثلا در پروفایل لینکدینتون آپلود کنید. خب این چه فایده‌ای داره؟ به درد میخوره، به درد نمیخوره؟ این سوال اصلی است که افراد از من میپرسن. چند تا نکته رو میخوام روش تاکید بکنم. نکته اول این هست که ما باید بدونیم چرا این دوره رو میخوایم بگذرونیم. دوره رو فقط میخوایم بگذرونیم که یه سرتیفیکیتی اضافه بکنیم، یا نه ما این دوره رو داریم میگذرونیم تا اصطلاحاً در اون مسیر پروفشنال دیولپمنتمون یه نالج جدیدی رو کسب کنیم. اگر هدف این دومی است، اضافه کردن این نوع سرتیفیکیت ها حتما کمک میکنه. یعنی اگر شما یه سکشنی دارید به عنوان پروفشنال دیولپمنت یا در پروفایل لینکدینتون سکشن مشخصی هست که شما میتونید این نوع مدارک رو آپلود کنید، چون تو مسیر پروفشنال دیولپمنت شما هست، این قطعاً تاثیر مثبتی داره. اولین تاثیر مثبت برای خود شماست. یعنی شما خودتون رفتید ارزیابی کردید که من اگر این نوع مهارت ها، این نوع نالج و اینفورمیشن و داشته ها رو بتونم کسب بکنم، این میتونه در مسیر پیشرفت شغلی من مفید باشه. پس اگر نگاه ما این باشه، قطعا این کار مفیدیه. یعنی اگر ما مرتب در حال ارزیابی بازار کار باشیم، حالا مرتب که میگم ممکنه سالی یه بار این کار رو انجام بدیم، ولی به هر حال با دیگران گفتگو بکنیم، با افراد با تجربه تر تو فیلد کاریمون گفتگو بکنیم، جاب پستینگ های مختلف رو ارزیابی بکنیم، بررسی بکنیم و بعد ببینیم مثلا اینکه ما فلان سرتیفیکیشن رو داشته باشیم با اون تایتل خاص، این میتونه به ما کمک بکنه، دانش ما رو افزایش بده و یه بخشایی اگر گپ به اصطلاح دانشی داریم بتونیم گپا رو پر بکنه، اون شکافا رو پر بکنه. خب این به نفع خود ماست. پس این اولین بحث هست، این که ما خودمون در واقع ارزیابی داشته باشیم از اون نواقص علمی و آگاهی هایی که باید کسب بکنیم برای اینکه بتونیم پیشرفت شغلی داشته باشیم. در این جهت حتما گذروندن این دوره ها حتما مفیده و در پایان هم به هر حال یه سرتیفیکیتی آدم میگیره که نشون بده که این دوره رو گذرونده. یادآوری همیشگی رو دارم، اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً همین الان سابسکرایب کنید و روی اون زنگوله هم کلیک کنید که هر موقع ویدیوهای جدیدی منتشر میکنیم ازش مطلع باشید. نکته دوم این هست که اگر جایی در ریکوایرمنت های یک جاب پستینگی، یعنی شما میرید یه جاب پستینگی میخونین، قسمت ریکوایرمنت ها یعنی قسمت الزامات، قسمت اون چیزایی که نیاز اساسی است، به سرتیفیکیتی اشاره کرده باشه، معمولاً این نوع سرتیفیکیت ها که شما از اینجاها بگیرید اینا کفایت نمی کنن. یعنی وقتی نیاز به یک سرتیفیکیتی به عنوان یکی از الزامات، یکی از ریکوایرمنت ها بیان میشه، انتظار این هست که افراد برن از یک
جای معتبر آکادمیک، مثلا یه کالجی، دانشگاهی، اکادمیک، مثلا یه کالجی، دانشگاهی، یه اسوسییشنی که اعتبارش قبلا تایید شده برای اینجور چیزها، برن و از اونجاها این سرتیفیکیت ها رو دریافت بکنن. پس صرف این که مثلا شما یه دوره رو روی لینکدین لرنینگ بگذرونین، اینا معمولاً اون الزامات رو در واقع فراهم نمیکنه و کفایت نمیکنه. اگر شما تعدادی مثلا 10 تا 15 تا 20 تا جاب پستینگ خوندین و همشون اشاره کردن که فلان سرتیفیکیشن نیاز هست، یعنی شما باید این سرتیفیکیشن رو برید از کالج یا دانشگاهی، همونطور که گفتم بعضی از اسوسییشن ها هستن که اینا سرتیفیکیشن میدن و این نوع گواهی نامه هایی که از طرف اون بازار کار در واقع معتبر فرض میشه. وقتی شما میرین معمولا دور زمانی که شما باید اینا رو بگیرین طولانی تر از فقط گذروندن مثلا چند ساعت یه دوره کورسرا یا لینکدین یا ادکس، و معمولا سیستم ارزیابی دقیق تریه. به هر حال بخوایم خلاصه بکنیم به عنوان نکته دوم، اگر ریکوایرمنت اون پوزیشن خاصی است که شما میخواید برید، معمولا گذروندن این دوره ها کمکی نمیکنه و شما باید حتما برید از اون مسیری که در اون فیلد مشخص مورد تایید بازار کار هست، برید اون سرتیفیکیت رو از اون مرجع معتبر دریافت بکنید. نکته سوم که باید بهش توجه داشته باشیم این است که اگر ما از جاهایی مثل همین لینکدین لرنینگ، کورسرا، ادکس و مشابه اونها سرتیفیکیتی داشتیم و اینو توی بخش مربوط به پروفشنال دیولپمنتمون اشاره کردیم یا روی پروفایل لینکدینمون اشاره کردیم و بعد رفتیم جاب اینترویو شغلی دادیم و اونجا حالا یه چند تا کاندیدا هستن که خیلی شرایطشون به هم نزدیکه و میخوان بر اساس مجموعه به اصطلاح قابلیت ها، اون چه که در رزومه هست و اون خروجی که از اینترویو هست بخوان تصمیم بگیرن. اگر شما این دوره ها رو گذرونده باشین به نفع شماست. یعنی جایی که رقابت نزدیک ها، یعنی فرض کنیم که همه شما مثلا ریکوایرمنت ها رو دارین، از نظر تجربه شغلی وضعیت مشابهی دارین، حالا شما فردی هستین که تعدادی از این سرتیفیکیت ها گرفتین، دوره های مختلف لینکدین و اینا رو گذروندین. به دو دلیل حداقل وضع شما نسبت به کسی که اینو نداشته باشه برتری داره. دلیل اولش این است که این نشون دهنده این هست که شما به بحث این که مرتباً دانش خودتون رو به روز بکنید، اون چیزی که نیاز شغلی هست، آگاهی‌هایی که هر فیلد شغلی نیاز داره، اونها رو مرتب رصد بکنید و سعی کنید که اونها رو به دست بیارید. اگه شما بتونید اینو نشون بدید که گرفتن این سرتیفیکیت ها کمک میکنه که بتونید اینو اثبات بکنید، اینو نشون بدید، این به نفع شماست. نکته دومی که میتونه در واقع کمک بکنه به شما اینه که محتوای بعضی از این سرتیفیکیت هایی که شما گرفتین ممکنه دقیقاً همون نیازی باشه که در واقع اون کارفرما داره. کارفرما داره ارزیابی میکنه کاندیداهای مختلف رو بر اساس نیازش و میبینه که شما در فلان موضوع خاص رفتین، مثلا یه چند ساعت وقت گذاشتین، یه دوره لینکدین رو گذروندین و اون در واقع موضوعیه که کارفرما به دلیل یه پروژه خاصی، به دلیل تغییراتی که میخواد در آینده بده یا به دلیل یه نیازی که همین الان داره خیلی مسئلهشه. خب این در واقع داره به شما کمک میکنه که بتونید در رقابت با دیگران این شغل رو به دست بیارید. پس به حداقل به این دو دلیل اگر شرایط شما با دیگران شرایط نزدیک به همی باشه، داشتن این نوع مدارک معمولا میتونه به نفع شما عمل کنه و شما رو نسبت به اون نکات، نسبت به بقیه کاندیداها در واقع پیش بندازه، شما رو اکسپشنال بکنه. در واقع اگر خاطرتون باشه در ویدیو دیگه‌ای ما به بحث رف پوینت ها اشاره کردیم و من توصیه میکنم اگر اون ویدیو رو ندیدید حتما اون ویدیو رو مشاهده بکنید. من لینکش هم اینجا اضافه میکنم که شما بتونید راحت دسترسی داشته باشید. در اونجا تاکید کردیم که در واقع اون حرف ای یعنی اکسپشنال بودن خیلی تاثیر داره، اینکه شما بتونید خودتون رو از بقیه کاندیداها مجزا بکنید و داشتن یکی از این سرتیفیکیت ها میتونه کمک بکنه که در واقع شما خودتون رو متمایز بکنید نسبت به بقیه. نکته چهارمی که من میخوام اینجا اضافه بکنم این هست که گذروندن این دوره ها و گرفتن این سرتیفیکیت ها میتونه شما رو کمک بکنه که در اینترویو خیلی موفق تر باشید اگر به درستی بدونید که چجوری از اینها استفاده بکنید.
یعنی اگر شما حالا در پاسخ به یه سری از سوالات توی اینترویو بتونید به خوبی به اینا ارجاع بدید و استوری تلینگ خوبی داشته باشید، اینا رو در مناسبت‌های مختلف در سایر ویدیوها، در مقالات اینا ما توضیح دادیم. مثلا از تکنیک استار اگه بتونید خوب استفاده بکنید در قصه گویی، اون وقت اشاره کردن به این نوع دروس که شما گذروندین میتونه خیلی به نفع شما باشه. مثلا اینجایی از شما سوال میشه که آیا پروژه‌ای بوده که مثلا چالنجینگ بوده برای شما و شما حالا در داستان خودتون میتونید بیان کنید که بله مثلا یه همچین پروژه‌ای داشتیم، باید انجام میدادیمش، بعد من چون این دوره فلانو در لینکدین گذرونده بودم و اونجا این دانش خوبی نسبت به این نوع پروژه ها داشتم، اون وقت به این شکل از اون دانش استفاده کردم. ببینید اینجا صرف این که شما اون سرتیفیکیت رو فقط بیاید اشاره بکنید توی رزومه نیست، شما در واقع فراتر از اون رفتید. شما تونستید از اون اضافه شدن توی رزومه در واقع کمک بگیرید برای اینکه داستانگویی بهتری بکنید، برای اینکه نشون بدید که اون دانشی که کسب کردید حالا در اکسپریانس در واقع به نفع شما عمل کرده و شما تونستید که در محیط کاری از این دانش استفاده ببرید. یادمون باشه که همیشه برای کارفرماها اکسپریانس مهمتر از نالجه. به این طریق شما میتونید از دوره‌ای که شما صرفا شاید چند ساعت وقت گذاشتین روی لینکدین لرنینگ استفاده بکنید برای اینکه در جاب اینترویو موفق تر باشید و بتونید کارفرما رو قانع بکنید که در واقع اطلاعاتی کسب کردید و از این اطلاعات به بهترین نحوی در محیط کار استفاده کردید. باز برمیگردم به اون نکته اول. اون نکته اول این بود که ما وقتی یه دوره‌ای رو میگذرونیم این دوره رو با آگاهی انتخاب بکنیم و سعی کنیم که واقعا از محتوای دوره در محیط کاریمون استفاده بکنیم. وقتی شما یه دوره‌ای رو متناسب با اون پروفشنال دیولپمنتی که میخواید انجام بدید روی کدوم از این پلتفرم‌ها انتخاب بکنید، یه دوره کاملا رایگان هم باشه، هیچ مسئله‌ای نداره، ولی شما با آگاهی اینو انتخاب بکنید و بعد از محتوای این دوره واقعا در محیط کار استفاده بکنید، ولو اینکه این استفاده خیلی استفاده‌های معمول و روتین و خیلی عادی باشه، ولی یه گام شما رو در واقع در بهبود اون کارهایی که دارید انجام میدید شما رو به پیش ببره. اون وقت میتونید در همین نکته در جاب اینترویو استفاده بکنید و دوباره برگردید به همون رف پوینت ها، چون شما پاسختون رلوونته به اون نیازی که کارفرما داره و چون از طریق این قصه گویی میتونید خودتون اکسپشنال بکنید، میتونید در جاب اینترویو موفق باشید. پس به این 4 نکته اگر توجه بکنیم در مورد اینکه این نوع تحصیلات و سرتیفیکیت ها چه کمکی میتونه به ما بکنه، حتما میتونیم از اونها به بهترین نحوی استفاده بکنیم. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه و اگر اون رو مفید یافتید با سایر دوستانتون به اشتراک بذارید و اگر پرسشی، کامنتی، نکته‌ای هم هست لطفاً در پایین همین ویدیو اضافه بکنید. من در اسرع وقت سعی میکنم که حتما ازش بهره ببرم و اگر پاسخی لازم هست در اختیار شما قرار بدم. ایام بکام، روزگار خوش.